سلام خدمت دوستان عزیز. در این ویدیو میخوام آموزش عملی نصب کلید تحول رو واسهتون بذارم. ابتدا قطع کلیدمون رو تمیز میکنیم تا خب به این شکل قطع کلید رو تمیز کردیم و سیما رو میاریم بیرون. اینجا یه فازونول اومده توی قطع کلید و یه فازونول رفته به قطع کلید بعدی، یعنی از یه سیم روشناییمون از یه دونه کلید اومده به اینجا رسیده و از اینجا میره به کلید بعدی. پس سیم فازونول رو باید سربندی کنیم. اینجا هم دورش سیم داریم که سیم رفته بالا واسه یه روشنایی. واسه سربندی کلید تکپل ابتدا سیم آبی رو که گرفتیم 0، سیم آبی هم که رفته بالا میگیریم 0 و سیمای 0 رو به کنار هم قرار میدیم و چسبش میکنیم. توی کلید ما نیاز به سیم 0 نداریم، پس سیم 0 و سیمای 0 که اینجا واسه توضیح دادم رو کنار هم قرار میدیم و میشه اضافه شد. سیما رو لخ میکنیم و به هم میپیچونیم و در نهایت دور اون رو چسب بزنیم. سیم 0 پس توی کلید تکپل دو پل نمیدونم تبدیل هر چیز کلید اسم کلید روش باشه سیم 0 ما نیازی نداریم. سیم 0 رو با هم وصل کردیم، سرش رو با هم لخ کردیم و چسب کردیم و میدیم ته قطع کلیدمون که توی دست پام نباشه. حالا سیم فاز داریم که اینو باید سربندی کنیم. سیما رو کنار هم قرار میدیم، چسب میزنیم و اضافی اونو میچینیم. اینم سیم فازیه که قرار داره تو روشنایی، اونم اضافه شو میچینیم. سر سیما رو لخ میکنیم واسه سرسیم زدن. یکم سر سیم رو میپیچونیم تا سرسیم راحت تر وارد بشه. این سیم فازمونه که سرسیم زدیم. این سیمی که رفته واسه روشنایی بالا. با انبار پرسش میکنیم و یه دونه کلید تکپل میاریم. قاب روی کلید رو باید باز کنیم. فازمت رو میزنیم زیر و قابش رو میاریم بیرون. اینجا یه دونه پیش داریم، پیش که رنگ اون مسی رنگه تقریبا. این فاز ورودی رو که این هست وصل میکنیم به این و پیچ بالاییشو سیمی وصل میکنیم که رفته به چراغ. پس این پیچ مسی رنگ حالا تو تصویر نمیدونم معلوم هست یا نه، اینو شل میکنیم. دوتا سیم فازی که سر سیم زدیم رو کنار هم قرار میدیم و پیچش رو صفر میکنیم. پیچ بالایی هم که قرار شد سیم فاز روشنایی رو وصل کنیم. این میاریم و
پیش بالای کلید. خب اینجا سیم فاز رو آوردیم زیر این پیچ، فاز الان برام وصله، کلیدم فازه. پس پیش بالایی هم آوردیم سمت روشنایی، پیچ رو محکم میکنیم و سیما رو یکم جمع میکنیم و کلید رو توی جای خودش قرار میدیم. مواظب باشیم که سیم زیر پایه کلید نره. دو تا پایه سمت چپ و راست کلید هست که پایه ها رو محکم میکنیم. خیلی محکم نمیکنیم، فقط میرسونیم تا آخر تا توی جای خودش قرار بگیره. بعد میاریم عقب و نگاه میکنیم ببینیم راست از این پایه سمت چپ ما باید بیا بالا یا راست رو کنیم. بعد از اینکه تراس شد پیچا رو محکم میکنیم. و در نهایت قاب رو توی جای خودش قرار میدیم و فشار میدیم. این بود آموزش نصب کلید تک‌بار.